بفرمایید لطفاً بفرمایید. دختران و خواهران عزیزم در سراسر ایران، قانونگذاران، دانشگاهیان، متفکران، شخصیت‌های محترم، به همه شما درود میفرستم و روز جهانی زن که امسال از قیام بزرگ و خونبار ایران گرما و نیرو گرفته، روز زنان و جوانان قیام آفرین ایران است. آنها که زنجیرهای اختناق را گسستند و به بزرگترین دژ سرکوب و زنستیزی در جهان امروز یورش بردند. در میان این همه خون که خیابان‌های ایران را سرخفام کرده است، زن ایرانی از یک طرف داغدار است، برای آن جانه‌های پرپر شده و آن گل‌های سرخ، و از طرف دیگر امید دارد، زیرا می‌بیند آن آرزوی دور دیگر محال نیست و یک افق روشن در پیش روست. آری، صبح نزدیک است. در این قیام بار دیگر زنان نشان دادند که قربانیان بی‌قدرت نیستند، بلکه زنان نیروی تغییر هستند. از دختران شورشگری که مردم را برانگیختند، سازمان دادند، به یاری دستگیر شدگان شتافتند و همچنین به یاری مجروحان و از خود گذشتند. دخترانی مثل کیمیا و زهرا، سارا و ملیکا، آرزو و اکرم و 10 زن قهرمان دیگر، تا مادران و دخترانی که داغ و اندوه بسیار در دل اندوختند، اما نیروی امید شدند. زنان، مردان و جوانانی که به قول مسعود با بهای سنگین و خونین از 7 دی تا 21 دی ماه در مصاف با اهریمن و قوای دشمن ضد بشر در سراسر ایران درس‌های ماندگار و فراموشی ناپذیر بر جای گذاشتند. بنابراین برای آن زنان و جوانان گلوله باران شده، آن هزاران جان شیفته، آن سرهای پرشور که متلاشی شد، آن قلب‌های پر امید که از هم شکافته شد، بله، برای آن چشم‌های زیبا که نابینا شد و آن 10,000 رزمنده آزادی که در بند و اسارت هستند اما
مقاومت میکنند برمیخیزیم و 1 دقیقه دست میزنیم. خواهران گرامی، قیام بزرگ دیما این واقعیت را مهر کرد که ایران در آستانه یک دگرگونی بزرگ است. در زندگی مردم هر کشوری چنین لحظات سرنوشت سازی به ندرت پیش می آید. درست در همین شرایط است که امر خطیر جایگزینی اهمیت فوق‌العاده پیدا می کند. امروز دیگر در این واقعیت کسی تردیدی نداره که مردم ایران آماده تغییر هستند. موقعیت عینی جامعه برای سرنگونی بیش از هر زمان دیگه فراهمه. اما در این واقعیت نیز نباید تردید کرد که بخش بزرگی از این موقعیت حاصل خشم و عصیان زنان از تبعیض و ستم و سرکوب طولانی و همچنین مبارزه طولانیان هاست. همیشه گفته ایم سرنگونی استبداد دینی حاکم ممکن نمی شود مگر اینکه زنان نیروی اصلی این تغییر باشند و آزادی و دموکراسی به دست نمی آید مگر با حضور زنان در رهبری سیاسی جامعه. به همین دلیل یک جایگزین حقیقی با مشارکت زنان در رهبری سیاسی شناخته می شود. جایگزینی که حقوق زنان را به عنوان انسان برابر به رسمیت بشناسد، بتواند خواستهای نیمی از جامعه یعنی زنان را که هدف ستم مضاعف هستند برآورده سازد و برآمده از آرمانهای آزادی خواهانه و برابری طلبانه‌ای باشد که زنان ایران از سالیان قبل از انقلاب مشروطه تا زندانها و شکنجهگاه‌های شاه و شیخ و در صفوف قیامها برای آن مبارزه کرده‌اند. خوشبختانه رنج و پایداری زن ایرانی بی ثمر نمانده و در یک جایگزین مردمی یعنی شورای ملی مقاومت ایران به بار نشسته است. شورای ملی مقاومت با ارائه برنامه‌ها و طرح‌های مشخص بر این اصل پا می‌فشارد که حقوق بشر همان حقوق زنان است و باید در تمامی پهنه‌ها به رسمیت شناخته شود، از آزادی انتخاب کردن و انتخاب شدن تا حق انتخاب آزادانه پوشش، آزادی اشتغال، حق فعالیت سیاسی، اجتماعی و اقتصادی، حق استفاده بدون تبعیض از کلیه امکانات هنری و ورزشی، دریافت مزد مساوی با مردان در برابر کار مساوی، آزادی گزینش همسر، حق متساوی طلاق و منع هر گونه بهره کشی جنسی از زنان تحت هر عنوان.
طرح آزادی ها و حقوق زنان در ایران فردا 38 سال پیش توسط شورای ملی مقاومت مدون و تصویب شد که در سال 1388 در پارلمان اروپا اون رو در قالب یک طرح 12 ماده‌ای من اعلام کردم. همه این حقوق و خواستها برآمده از این اصل است که انتخاب آزادانه زن ایرانی باید محترم شمرده شود. بر همین اساس هر اجبار و تحمیل را قاطعانه رد می‌کنیم. نه حجاب اجباری، نه دین اجباری و نه حکومت اجباری. این مبنای عمل جایگزینی است که در بیش از 4 دهه نبرد با سرنگونی استبداد زن ستیز آخوندی توانسته به اندیشه برابری زن و مرد جامعه عمل بپوشاند. در همین راستا بیش از نیمی از اعضای پارلمان مقاومت ایران با بیش از 460 عضو رو زنان تشکیل داده‌اند. 4 دهه پیش گردان‌ها و تیپ‌های مستقل، اون هم تماماً از زنان مجاهد خلق، در ارتش آزادی بخش ملی ایران تشکیل شدند و به نبرد رو در رو با پاسداران پرداختند. نسلی از زنان در مواضع رهبری این جنبش مسئولیت پذیرفتند و در کنار آنها نسلی از مردان معتقد به امر برابری به اون سطح از پیشرفت فکری و فرهنگی رسیده اند که رهبری زنان رو شرط رهایی کل جامعه می دانند. به همین دلیل است که این جنبش توانسته بیش از 4 دهه در مقابل استبداد مذهبی بایستد و مستحکمترین جنبش سازمان یافته را ارائه کند و تنها جواب برای سرنگونی استبداد مذهبی حاکم بر ایران است. در فردای سرنگونی کشور ما به توسعه دموکراتیک نیاز دارد که لازمه آن برابری جنسیتی است. شاخص دموکراسی و توسعه در هر جامعه میزان مشارکت زنان در امور سیاسی در آن جامعه است. سازمان مجاهدین در 3 دهه اخیر با 8 مسئول اول از استانهای ایران، از تهران، آذربایجان، کردستان، گیلان، خوزستان، سمنان و مازندران صلاحیت زنان و شایستگی اونها در هدایت امور این جنبش، اون هم در شرایط سخت و بغرنج رو اثبات کرده. حضور 1000 زن مجاهد خلق در شورای مرکزی مجاهدین از نسل‌های مختلف و از شهرهای سراسر ایران، همچنین حضور چندین نسل تا امروز در مواضع همردیف و معاونین مسئول اول مجاهدین، یعنی خواهر عزیزم زهرا مریخی، شاخص پیشتازی زنان در نبرد با استبداد دینی است. صف طولانی زنانی که در نبرد با شاه و شیخ برای آزادی جان خودشون رو فدا کردند، امروز با ما سخن میگویند. از فاطمه امینی، مرضیه اسکویی، اعظم روحی آهنگران تا اشرف شهیدان و گیتی و زهره و سوسن تا هزاران زن پیشتاز دیگر، نام
گام‌ها، چهره‌ها و داستان فداکاری هر یک از اونها الهام بخش و پشتوانه حضور زنان در مبارزه و مقاومت و قیام است. اینجا به این کتاب نگاه کنید. عنوان این کتاب قتل عام زنان مجاهد در زندان اوین در سال 67 است. این کتاب که کتابی بسیار تکان دهنده است، داستان حماسه 7 ساله زنان پیشتازی است که در مخوفترین شکنجهگاه‌ها، در قبر و قفس و در واحد مسکونی بارها مردند و زنده شدند، اما سرفراز به پا خواستند. زیرزمین‌های 209 اوین رو به سخره گرفتند. فاتحان سلول‌های انفرادی گوهردشت شدند. هیئت‌های مرگ رو به التماس واداشتند و در آستانه قتل عام در سال 67 سرود مرگ ظالمان را خواندند و بندهای زندان اوین را به لرزه درآوردند. درود بر همه آنها. با چنین سرچشمی قیام ایران سیمای یکی از اصیلترین و مهمترین مقاومت‌های جهان امروز است. با پشتوانه چنین مبارزه‌ای است که زنان در مقاومت و قیام حضور فعال دارند. زنان نمی‌خواهند در حاشیه باشند. زنان نمی‌خواهند درجه 2 تلقی شوند. نمی‌خواهند در انتظار امتیازات جزئی و ناچیز بمانند. زنان می‌خواهند به تمام حقوق خود دست یابند. آنها آزادی مردم و میهن خود را می‌خواهند. برای همین به پا خواستند. از خانه و خانواده می‌گذرند. از فرزند و عزیزان و از پدر و مادر می‌گذرند. از زندان و زنجیر نمی‌ترسند و باکی ندارند که سرها و قلب‌هایشان آماج گلوله‌ها شود. راستی این جسارت از کجا سرچشمه گرفته است؟ از کجا چنین دلیر و بیباک هستند؟ از رزم نسل‌های پی در پی زنان مبارز و مجاهد، از جنبشی با بیش از 100,000 شهید راه آزادی، از جنبشی که دهه هاست فرهنگ و تفکر مرد سالار را به چالش کشیده است و مسیر آزادی و برابری را در جریان عمل تجربه و شاخص گذاری کرده است و همچنین برخوردار از راهبری و اندیشه است که استثمار و نابرابری را نمیپذیرد. این فریاد بیش از 40 میلیون زن ایرانی است که میگویند ما نظام مرد سالار و ستمگر را نمیخواهیم. این صدای بیش از 40 میلیون زن ایرانی است که میگویند ما نظام مرد سالار و ستمگر را نمیخواهیم. چکمه و نعلین را نمیخواهیم. شاه و شیخ و وارثان آنها را نمیخواهیم. دوران رژیم هایی که ستم را به زنان ایران تحمیل میکنند به سر آمده است، چه دیکتاتوری سلطنتی باشد و چه دیکتاتوری دینی. و مردم ایران
آزادی میخواهند، دموکراسی میخواهند، عدالت و برابری میخواهند و برای آن تا به آخر میجنگند. خواهران گرامی، در ماه‌های اخیر که استبداد حاکم بر اثر مقاومت و قیام عمومی متزلزل شده، پرسش بسیار این است که روز بعد از سرنگونی این رژیم چه خواهد شد؟ پاسخ روشن است. فردای سرنگونی را جایگزینی میتواند سامان دهد که از پیش آمادگی و توانمندی و ظرفیت لازم را کسب کرده باشد. یک آلترناتیو که از سازماندهی مستحکم، همبستگی با نیروهای جبهه خلق و یک برنامه دموکراتیک برخوردار باشد. ایران در فردای سرنگونی به یک نیروی متحد کننده نیاز دارد. جنبشی که همه گروه‌ها و جریان‌ها در جبهه خلق را با احترام به مواضع سیاسی و خواستهای اونها در مسیر تغییر دموکراتیک همراه سازد. یکی از مهمترین ظرفیت‌های مقاومت ایران برای پاسخ به این نیاز اتکاء این مقاومت به نیروی پیشتاز زنان است. بله، میتوان و باید یک دموکراسی شکوفا برقرار کرد، اما تضمین آن مشارکت فعال و برابر زنان در رهبری سیاسی است. ایران آزاد فردا بر اساس جدایی دین و دولت بنا می شود و در آن قوانین شرع آخوندی جایی نخواهد داشت. ایران فردا بر اساس حقوق برابر ملیت‌ها بنا می شود، از هموطنان کرد و بلوچ و عرب و ترکمن. پس آن جنبشی راهگشاست، آن جایگزینی حقیقی است و آن نیروی تغییر و سرنگونی است که زنان در آن نقش محوری و تعیین کننده دارند. همان که مقاومت ایران بیش از 14 است، آن را در عمل تجربه کرده و پیاده کرده. دوستان عزیز، رهبری زنان شاخص قاطعی برای شناخت مدعیانی در صحنه سیاسی است که خود را جایگزین وانمود کرده اند، در حالی که نسخه‌ای از نظام مردسالار و ادامه آزادی کشی و استبداد هستند. حالا با این شاخص به یک جماعت نئوفاشیست مدعی سلطنت بنگرید که خودش رو مخالف رژیم حاکم جا زده، اما در تفکر زنستیز و سرکوبگر همزاد همین رژیم ارتجاعی است، بی آنکه عمامه داشته باشد. چه فرقی می کند؟ فردا سالروز کودتای 3 اسفنده که در اون انگلیسی ها رضاخان قزاق رو روی کار آوردند. رضاخان با تحمیل بی‌حجابی اجباری حق زنان برای انتخاب آزادانه پوشش رو انکار کرد و این سنت زنستیز و استبدادی رو بنیاد گذاشت. پسرش میگفت زنان شرور و دسیسه کار هستند و یک الگوی کالایی از زن رو حاکم کرد. اکنون بازمانده همون پدر و پسر یک جایگزین با ارزش‌ها و مناسبات عقب مانده همون حکومت رو در سر داره. به طرح منتشر شدهش نگاه کنید. اصلا عجیب نیست که در ساختار حکومتی این پلتفرم زنان هیچ
جایگاهی ندارند. بله عجیب نیست، بلکه قانونمند فاشیسم چه از نوع دینی و چه از نوع سلطنتی با زنان در ستیزه. در قانون اساسی اون رژیم پادشاهی مختص مردان بود و فرزندان پسر اونها. در قانون اساسی این رژیم، یعنی رژیم آخوندی، حذف زنان از اصول خدشه‌ناپذیره. قاضی شدن زنان ممنوعه، رئیس جمهور شدن زنان ممنوعه و بسیاری محرومیت‌ها و ممنوعیت‌ها برای زنان ایران یک فهرست طولانی در این رژیم داره و این هم ذاتی استبداد و آزادی کشی این رژیمه. در نقطه مقابل آزادی و دموکراسی با برابری و مشارکت فعال زنان در رهبری تضمین میشه. در نتیجه جایگزین واقعی این رژیم ضد بشری و زن ستیز آلترناتیویه که دهه هاست علیه دیکتاتوری های شاه و شیخ جنگیده و پیشتاز برابری و رهبری زنان در عمل و پراتیک روزانه است. شخصیت‌های محترم، دوستان عزیز، در پایان اجازه بدید از بحث حاضر که پیوند میان یک جایگزین دموکراتیک با نقش زنانه بر چند نتیجه مهم تاکید کنیم. 1. جایگزین فاشیسم دینی به واسطه مبارزش با شاه و شیخ و پایبندی عملی به مشارکت برابر زنان در رهبری سیاسی اعتبار پیدا می کند. 2. نیروی شایسته جایگزینی نه تنها متکی به یک جنبش سازمان یافته است، بلکه در ساختار مبارزاتیش زنان نقش تعیین کننده دارند. 3. برنامه‌ها و هدف‌های دموکراتیک برای آینده ایران از برپای یک جمهوری دموکراتیک تا آزادی‌های فردی و اجتماعی، حقوق برابر زنان، حقوق بشر، جدایی دین و دولت و حقوق ملیت‌های ستمزده. بله، همه اینها یک کل به هم پیوسته است و شرط عملی شدن اونها نقش رهبری کننده زنان است. و 4. بدون رهبری زنان نه تغییر دموکراتیک در ایران امکان پذیر است، نه بعد از سرنگونی رژیم انتقال آرام، منظم و دموکراتیک قدرت متصور است و نه از دموکراسی و عدالت و توسعه حقیقی اثری خواهد بود. هموطنان عزیز، اکنون در سراسر میهن عزم جوشان برای آزادی شعله ور است و دیدید که 40 شهیدان این قیام موسم سوگ و ماتم نشد. به جای اون خلقی سوگند خورد و عهد و پیمان بست برای ادامه راه شهیدان و برای از سرگیری قیام تا سرنگونی این رژیم. برای پیروزی مردم ایران، برای حمایت از زندانیان قیام و زندانیان سیاسی و به ویژه زندانیان زیر اعدام، زنان آگاه و آزاده در سراسر جهان را به یاری و حمایت از زنان ایران فرا می‌خوانم. در برابر
اراده های استوار زنان و مردان ایران بنیاد این حکومت ضد بشر و زن ستیز بی تردید فرو خواهد ریخت و بهار آزادی مردم ایران فرا خواهد رسید. از همه شما متشکرم. آری فرا خواهد رسید.